یا کسانی امامت رو به استناد حدیث منمات از اصول دین میدونن یا خیر؟ این سوال رو. سوال قشنگیه. ما در جلسات گذشته عرض کردیم اهل سنت تعدادی از بزرگان و استوانه‌های علمیشون میگن امامت از اصول دین هست و منکر امامت هم کافره. اینا رو ما مفصل مطرح کردیم از بیضاوی و دیگران. در رابطه با اینکه آیا امامت از اصول دین هست یا اصول مذهب، در اینجا بزرگان ما یک نظراتی دارند. من یک عبارتی رو از آیت الله لزما خویی که از مراجع مورد قبول عموم شیعه هست عرض می کنم. در کتاب التنقی فی شرح العروة الوثقی، کتاب الطهاره، برای شما عرض کنم که اینها را به صورت مسلسلوار 70-80 جلد مؤسسه برایش اسلامی خویی رو چاپ کردند که در جلد سوم صفحه 80 مرحوم آیت الله لزما خویی می‌فرماید، یک نکته ظریفیه، من تقاضا دارم بینندگان عزیز ما خوب دقت کنن، این وهابی ها هم یه مقدار گوششون رو باز کنن و ببینن فقهای ما در رابطه با مسئله هم اهل سنت که میگن آقا نمیدونم علمای شیعه اهل سنت رو کافر میدانن، نجس میدانن، چه میدانن، میخوان فتنه ایجاد کنن، شیعه به جان سنی، سنی به جای شیعه بندازن. ایشون میفرماید ان انکار از ضروری انما یستتبع الکفر و نجاسه فی ما اذا کان مستلزما لتکذیب النبی. میگه انکار ضروری در صورتی کفر آور هست و طرف را نجس میکند که مستلزم تکذیب پیغمبر باشه. یعنی ما یک ضروریات رو، مثلا نماز، انکار نماز اگر برگردد به تکذیب پیغمبر، چه تکذیب آیات چه تکذیب روایات صلات، این میشه کافر و نجس. ولی مادامی که مستلزم تکذیب نبی مکرم نباشد اینطوری نیست. کما اذا کان عالما بان ما ینکره مما ثبت بالدین بالضروره و هذا لم بله، کما اینکه عالم باشد و بداند اینی که دارد انکار می کند جزء ما ثبت من الدین، جزء ما جاء به النبی هست، علم به این که ما جاء به النبی هست انکار میکنه، خب این مستلزم کفره. حالا این شیعه باشد، سنی باشد، وهابی و فرقی نمی کند. بعد ایشون میگه و هذا لم یتحقق فی اهل الخلاف، نسبت به اهل سنت این قضیه محقق نشده. یعنی اهل سنت اگر امامت امیرالمؤمنین و ائمه را منکر هستند، از این باب نیست که برای اونها ثابت شده که امامت علی جزء ما ثبت من الدینه و ما جاء به النبی هست و جزء ضروریات دین هست، با علم به ضروریات دین دارن انکار میکنن. اهل خلاف اینطوری نیست، حالا یا به خاطر تبعیت از علماشون بوده یا به خاطر روشن نشدن، و لذا ما کفر و نجاست رو نسبت به اهل سنت به خاطر انکار امامت قبول نداریم. خیلی قشنگ واضح. بعد میگه نعم الولایه به معنی الخلافه من ضروریات المذهب لا من ضروریات الدین. ولایت به معنای خلافت از ضروریات مذهبه. اگر یک شیعه بیاد خلافت حضرت امیر را انکار بکند این کافره، در رو شکی نیست، چون هر شیعه اصلا شیعه بودن میزش و ویژگیهاش اعتقاد به خلافت امیرالمؤمنینه. خب وقتی آمد خلافت علی را انکار کرد، مثل بعضی از این قرآنیون عصر ما، این دیگه ضروریات مذهب رو چیکار کرده؟ انکار کرده، ولی ضروریات دین را انکار نکرده. حالا ضروریات مذهب را اگر انکار کند، این آیا
کافر می شود، نجس می شود یا نه، از فرمایشات قبلیشون ما این استفاده را می کنیم. اگر این ضروریات مذهب مستلزم تکذیب رسول الله باشد کفر آوره. یعنی بداند یک شیعه بر اینکه رسول اکرم امیرالمؤمنین را برای خلافت نصب کرده و این جزء ضروریات هم هست، این کار کند، خب قطعا کفر و نجاست آور هست. و اگر نه به این نتیجه نرسیده باشد، اونم تقلیدی از پدرانشون شیعه شده، یک روزم تقلیدن رفته برای شما عرض کنم سنی شده یا مثلا اصلا لایک شده، اصلا این نیست. و همچنین باز در کتاب الطهاره جلد 3 صفحه 79 ایشون میگه لأن الضروری من الولایه انما هی الولایه به معنی الحب والولا. اونی که ضروری است از ولایت که انکار آیه قرآن هست و این تکذیب پیغمبر هست، ولایت به معنای حب و محبته. اگر کسی بیاد بگه آقا من محبت و ولایت اهل بیت را قبول ندارم، این در حقیقت انکار قرآن. قل لا اسألكم علیه اجرا الا المودة فی القربى. اگر این چنین باشد قطعا این دیگه مستلزم تکذیب پیغمبر، تکذیب قرآن، تکذیب خداست. این برای شما عرض کنم به این شکل. مرحوم امام رضوان الله تعالی علیه ایشون هم کتاب الطهاره جلد 3 امام رضوان الله تعالی علیه در صفحه 437 اینه. من میخوام این وهابی ها، این شبکه های پلید وهابی، کارشناسان کارنشناس خوب گوششون رو باز کنن. ما در اینجا حرف زیاد داریم، ولی من 2 تا از فقهای معاصر را که مورد قبول عموم شیعه هست. حالا اگر شاید بعضی از مسائل سیاستمداران ورشکسته شاید امام رو در مسائل سیاسی قبول نکنن، ولی در مسائل علمی قبول دارن. کسی منکر علمیت امام نیست، فقیه بودن امام رو. بله. حتی من دیدم یک کلیپی از آقای سروش تازه پخش شده یا تازه به دست ما رسیده، میاد بحث امام رو مطرح میکنه، ازش سوال میکنن که اگر الان از شما سوال کنن مثلا شاه رو قبول داری یا امام خمینی رو قبول داری، بعد ایشون تعابیر خیلی عالی دارد. میگه ما در طول تاریخ هیچ حاکمی از نظر علمی و فقاهت و سیاست مثل امام رو نداشتیم. کسی که واقعا دیگه در صف دشمنان جمهوری اسلامی. میگه اصلا نه تنها من چیزی قبول نمیدارم، قابل مقایسه نیستن. نه تنها شاه پهلوی، هیچ یک از سلاطین در این 2500 سال یا بعد از اسلام، بعد از رسول الله ائمه، مثل امام که سیاستمدار و فقیه و عالم به معارف دینی باشه ما نداریم. حتی اونم اینه داره میگه. ما این انتخاب کردیم که ایشون برای شما عرض کنم میگه و انما اخذ فی ماهیت الاسلام لیس الا الشهاده بالوحدانیه و الرساله و الاعتقاد بالمعاد. اونی که در ماهیت مسلمان بودن هست، انسان رو مشخص میکنه مسلمان هست یا نه. 3 چیزه: شهادت به وحدانیت خدا. اگر کسی وحدانیت خدا را قبول نداشته باشد مسلمان از اسلام بیرونه. رسالت پیغمبر را قبول نداشته باشد از اسلام بیرونه. اعتقاد به معاد هم نداشته باشد از اسلام بیرونه. بعد ایشون میگه برای شما عرض کنم ولا یعتبر فیها سوا ذلک. در اسلام غیر از این 3 تا شرط نیست. سواء فیه الاعتقاد بالولایه و غیرها. حالا اعتقاد به ولایت اهل بیت داشته باشد یا نداشته باشد. بعد میگه فالامامة من اصول المذهب لا الدین.
امامت از اصول مذهب، از اصول دین نیست. خب اینم خیلی واضح و روشن هست. بعد میاد میگه اهل سنتی که خلاصه منکر ولایت اهل بیت علیهم السلام هستند، اینها براشون روشن نشده، یا حالا به خاطر تبعیت از علما بوده یا تبعیت از پدرانشون بوده، این قضیه براشون روشن نشده که امامت جزء ما ثبت فی الدین هست. خب شما ببینید این دوتا بزرگوار به این شکل روشن